صابر عبر در 18 خرداد ماه 1363 در تهران متولد شد. او مدیریت خوانده و مدیر بودن را دوست دارد. چندین پروژه طراحی داخلی کار کرده است و این کار را دوست دارد و بخشی از زندگی اوست. او نقاشی هم می کند. او یک کتاب تحقیقاتی را با یکی از دوستانش می نویسد که موضوعش کافه نشینی در تهران معاصر است. با وجود همه این علایق متفاوت، او به شدت به بازیگری علاقه دارد، ولی کار اجرا در تلویزیون را هم دوست دارد. او برای جشنواره کارنامه که تنها جشنواره خصوصی تئاتر کشور است، یک تئاتر کار کرد که موفق هم بود و جایزه کارگردانی، نمایشنامه، بازیگری زن و طراحی صحنه را نیز گرفت. او فعالیت خود را در تلویزیون با اجرای برنامه رنگین کمان آغاز کرد و پس از آن هم مسابقاتی نظیر در 100 ثانیه را موجیگری کرد و بخش اعظم کارش اجرای برنامه کودکان و نوجوانان در تلویزیون بود. صابر عبر میگوید با بازیگری بقیه را اذیت میکردم. در دوران دبستان و راهنمایی و حتی آمادگی لحظه هایی بود که داشتم نقش بازی میکردم و خودم آگاه بودم و اطرافیانم نه. مثل مردن اول صبح در تخت خواب که مادرم خبر نداشته. ترک کردن خانه و از دور خانه را پاییدم برای اینکه رفتارها را تماشا کنم. اینجور شیطنت ها برای من نقطه آغاز بازیگری بود. او در ادامه میگوید از جایی به بعد احساس کردم به این اتفاقها وابستم، کما اینکه معتقدم زندگی انسانها به بازیگری وابسته است. همه داریم بازی میکنیم و آن چیزی که هستیم نیستیم. آنقدر بازی میکنیم که وقتی هم شکل واقعی خودمانیم از بیرون شکل دیگری به نظر میرسیم. برای من از کودکی زندگی این شکلی بوده، تا زمانی که فکر کردم دیگر میخواهم این را اعلام کنم و نشانش بدهم. او همچنین میگوید دوره راهنمایی بود که یک اجرای مدرسه‌ای داشتم و خواهر خانم مرزی برومن که رابطه درس ریاضی ما بود بعد از اجرا گفت که باید تو را به خواهرم معرفی کنم. اینطوری وصل شدم به دنیای حرفه‌ای. پیش خانم برومن رفتم و تست دادم که تست عجیب و غریبی هم بود. او میگوید برای سریالی که سال 79 ساخته شد به نام داستان‌های نوروز، آن سریال اولین تصویری است که از بازیگری تلویزیون دارم و دیگر هیچ وقت برای تلویزیون بازی نکردم. آنجا بود که فهمیدم بیش از پیش شیدا و شیفته این جهانم و کار دیگری نمیتوانم بکنم. او میگوید تصمیمم را گرفتم که میخواهم این کار را به شکل حرفه‌ای دنبال کنم. شروع کردم به مشاوره و گپ زدن با آدم‌های مثل مصطفی احمدی، مرضی برومند و خیلی های دیگر که در آن پروژه کنارم بودند. بعد هم وصل شدم به مؤسسه کارنامه. دوره سوم کارنامه بود و آقای پرویز پرستویی مدیر آموزش بودند. حبیب رضایی و مهتاب نصیرپور هم بودند و از دوره‌های پربار مؤسسه بود. صابر عبر ارتباط خوبی با رسانه ها ندارد و در این باره میگوید واقعیتش این است که در این سالها چیزی که از آن پریز کردم مصاحبه است. به نظرم مصاحبه به این معنا که گزارشی را از وضعیت یک بازیگر یا سینماگر بدهیم که دارد چه کاری انجام میدهد تعریف درستی نیست. برای گفتگو کردن باید دلیلی وجود داشته باشد، چون گزارش حال ما که در حال اتفاق افتادن است، اینکه بخوایم در مورد چه میکنیم و چه میشود و اینها حرف بزنیم برایم جذاب نبوده است. از آنجا که خیلی روی این قضیه وسواس داشتم شاید اینجور تداعی شده که سختگیرم. او در ادامه میگوید چند باری که مصاحبه کردم در مقابل توقع و انرژی و وقتی که برش صرف کردم اتفاقی خوبی نیفتاده است. با توجه به اینکه همیشه خواستم که مصاحبه را قبل از انتشار بخوانم و تنظیم و ویرایشان را ببینم. دلیلش زمانبندی اشتباه مطبوعات ماست. مثلا بارها شده ازم یادداشت خواستم برای یک فیلم به فاصله 2 روز. صابر عبر جزو مجریان است که وقتی وارد دنیای بازیگری شد به شدت موفق بود و این اتفاق برای کمتر مجری پیش می آید. صابر عبر با بازی در فیلم سینمایی شاعر زباله ها به کارگردانی محمد احمدی به سینما آمد، ولی اولین بار در فیلم دایره زنگی در اکران عمومی یک فیلم سینمایی دیده شد و خیلی زود هم به جایزه رسید. او در سال 86 با بازی در فیلم دایره زنگی چهرهش شناخته شد، اما حضورش در فیلم جهانی درباره علی اصغر فرهادی باعث محبوبیتش شد. او با بازی در 3 فیلم یک پذیرایی ساده مانی حقیقی، برف روی کاج‌های پیمان معادی، انتهای خیابان 8 علیرضا امینی در سال 1390 سال پرکاری را پشت سر گذاشت. اما خودش در این رابطه گفت که اگر پیمان معادی، همایون اسدیان و مانی حقیقی امسال دوباره 3 فیلم را در فاصله 1 هفته از یکدیگر بسازند، او باز هم در فیلم آنها حضور پیدا خواهد کرد.
سلیقه او به این کارگردانان نزدیک است. او میگوید فیلمی که این کارگردانان میسازند اثری است که من دوست دارم در آن حضور پیدا کنم. وقتی این پیشنهاد از طرف آنها به من شد قبول کردم. البته این اتفاق افتاده است که 2 سال هم کار نکردم. صابر ابر در سالهای 1388 الی 1391 2 کار واوها و ویرگولها و 21 بار مردن در 30 روز را کارگردانی کرده است. با وجود همه این علایق متفاوت او به شدت به بازیگری علاقه دارد، ولی کار اجرا در تلویزیون را هم دوست دارد. او برای جشنواره کارنامه که تنها جشنواره خصوصی تئاتر کشور است 1 تئاتر کار کرد که موفق هم بود. صابر ابر درباره اجرای کار در صحنه تئاتر چنین میگوید: تئاتر برایم تعریف دیگری دارد و دنیایش خارج از سینماست. تئاتر برای من هنر نمایش است. آنجا خودم را به نمایش میگذارم. اما سینما هنر نمایش فیلم است. یک کلیتی را به نمایش میگذارد از نور و تصویر و صحنه و بازی. ستاره بودن یعنی میل به اینکه تو بخوای و فرصت داشته باشی همه جا دیده شوی. او میگوید من نقش‌های را میپذیرم که چیزی در آنها وجود داشته باشند، نه اینکه صرفاً در همه صفحات فیلمنامه حضور داشته باشند. سخت است در سینمایی را ماندگار باشی و خوب بمانی. در طی این مدت‌ها بارها در سایت‌های مختلف خبر ازدواج وی داده شده است. کتاب حال خبری از تایید یا رد این ادعا توسط صابر ابر که زیاد مایل به حرف زدن در مورد مسائل خصوصی‌اش نیست زده نشده است. حضورش در تلویزیون به عنوان بازیگر در سریال بازگشت به خانه و حضور در قسمت‌هایی از برنامه کلاه قرمزی ختم می‌شود. علاقه من به موسیقی هم هست و همکاری با مهیار علیزاده در آلبوم در شعله بات و رقصان به همراه پانتا پناهی داشته است. او برنده جایزه بهترین بازیگر نوظهور از جشنواره فیلم روم برای فیلم گس، نامزد بهترین بازیگر نقش مکمل مرد برای فیلم برف روی کاج‌ها در 6 جشن منتقدان 1391، نامزد بهترین بازیگر نقش مکمل مرد برای فیلم بوسیدن روی ماه در 6 جشن منتقدان 1391، برنده تندیس بهترین بازیگر مرد برای نمایش ریچارد سوم در 3 جشنواره تئاتر فجر، تندیس بهترین بازیگر مرد تئاتر سال 1391. همچنین برنده تندیس بهترین بازیگر نقش مکمل مرد برای فیلم درباره ایلی در 3 جشن منتقدان، نامزد بهترین بازیگر نقش مکمل مرد برای فیلم درباره ایلی در 27 جشنواره فیلم فجر، نامزد بهترین بازیگر نقش اول مرد برای فیلم دایره زنگی در 26 جشنواره فیلم فجر، برنده تندیس بهترین بازیگر نقش مکمل مرد برای فیلم مینای شهر خاموش در 11 جشن خانه سینماست. از نظر صابر ابر فرمول و کلمه کلیدی بین خودش و رسانه‌ها اعتماد است. وی در این باره توضیح می‌دهد اگر بخواهم چیزی را از جای نقل کنم حتما موضوع کپی رایت برایم مهم است. درست است که در کشور ما قانون کپی رایت نداریم، اما کپی رایت انسانی که داریم. این حضورهای رسانه‌ای رابطه بین شماها و مردم است، حتی گاهی بیشتر از پرده سینما و صحنه نمایش. او در ادامه میگوید در ضمن ویترین اطلاع رسانی فیلم ها الان بازیگران هستند و باید تعهد خبررسانی و تبلیغات رسانه ای فیلمی که بازی کردی وجود داشته باشد. با این احساس نیاز چطور کنار میایی؟ میدانی که بدون این حضورهای مداوم رسانه ای صفحه های مجازی پرمخاطبی داری و توانستی ارتباطت را با مخاطبان و طرفداران حفظ کنی. او میگوید این خیلی بد است که همه جای دنیا رسانه یک بازی قابل اعتماد است، ولی در کشور ما بخش اعتمادش کمتر از جاهای دیگر است. البته همه جا افرادی هستند که منتظر باگ‌های زندگی افراد مشهور هستند، اما انگار در ایران اینها بیشتر حضور دارند. وی میگوید من فیلمی که برای یک تیتر ساخته شده باشد بازی نمی کنم. سعی می کنم فیلم هایی بازی کنم که بشود 10 سال بعد هم راجبش حرف زد، 10 سال بعد برایش تیتر زد، بشود 10 سال بعد فیلم را دید و لذت برد. قطعاً اشتباهی داشته، اما سعیم همیشه این بوده است. او میگوید هرچه میگذرد خروجی سینما ایران با این طرز فکر و تصور منافات بیشتری پیدا میکند. اصلا فکر کن تمام موجودی 1 سال سینمای ما جلوی تو باشد و حق انتخاب داشته باشی. کدام یکی از اینها را باید بازی کنی؟ الان قضیه انتخاب بین بد و بدتر شده و این خیلی تلخ است و همه انرژی آدم هدر میرود. از اول فروردین 94 شروع به فیلمنامه خواندن میکنم و میبینم تا الان هنوز هیچ کدام را دوست نداشتم. صابر ابر میگوید فکر میکنم تئاتر برای من جای خاصی است. من در زندگی شخصی هم سعی میکنم آدم رئالی باشم و از طرف دیگر سینمای ما سینمایی است که گنجایش و شرایط مناسبی را در فضای جز رئالیسم ندارد. او همچنین میگوید
آثار موفق سینمای ما هم همگی متعلق به فضای رئال و سوپر رئال هستن. به خاطر همین من برای بازی در تئاتر همیشه سعی کردم چیزی را انتخاب کنم که قطعا نمیتوانم در سینما را تجربه کنم که این انرژی و نیاز من تخلیه شود، چون سخت است که این نیازم را با خودم این طرف و آن طرف ببرم. این انتخاب ها تعمدی و با دقت بوده است.